او را ما و شما سراغ داریم. در حقیقت اینمی مردم است. اما ای که با اوتاد و اقطاب و قطب باشه فلان منطقه در فلان تصرف فلان است. تا امروز در کابل همی عقیده است که عاشقان و عارفان ذمه برداری کیست؟ کابل است. هر چیزی که میکنه غلط گپ است. قرآن میگه یدبر الامر، تمام امور الله تدبیر میکنه، کسی دیگه نیست. پشت سرم د آیت دیگه میاد ما من شفیع الا من بعد اذنی. بزرگ رد بالای چیست؟ سفارش قهری یا شفیع قهری میشه. شفیع قهری، شفاعت قهری. ما من شفیع نیست سفارش کننده الا من بعد اذنی، مگر پس از اذن الله متعال، اجازت الله شده باشه. دو قسم شفاعت است. یکی شفاعت اذنی است که به اجازه الله میشه، الله و پیغمبر خود اجازه میکنه، به بندگان اینه که خود اجازه میکنه. در مسلم شریف ما و شما حدیثا را خواندیم که کسی که در دلش به اندازه یک دانه اسپند ایمان باشه، امورم چی میکنه؟ الله میگه بکشیشه طرف جنت ببره. لیکن یکی شفاعت قهری یا بزور است. این دو قسم است. یکی است که یک کسی خیلی محبوب کسی باشه، خیلی محبت قطش داره و او میگیره امو قانونی خدا به خاطری که ازی خیلی دوست داره، امو قانونی خدا میده میکنه. من این گناهگار رو در جهنم میبرم، اما یک سفارشی میگه که من او رو خیلی دوست دارم، او مرا میگه که امیر در جهنم نبر، چون که دوست دارم شه گپش قبول میکنم، من گپی خدا میده میکنم به خاطری که از او قطع از او محبت دارم. یا است که وجاهت داشته باشه، یعنی رویداری زیاد داشته باشه، میایه دوستش ندارم خو لیکن روی داره، یا میترسم که عمله و چیستا کمربسته زیاد داره، گپش میپذیرم. اینی را شفاعتی بزرگ میگه. چرا؟ به خاطری که کسی که اجازه شفاعت داد برش، شفاعتش قبول کرد، این مجبور شد. الله مجبوری کسی شده میتونه؟ قطعا نمیتونه. الله از او خاطر اینجا رد میکنه. چرا رد میکنه؟ مشرکین هم قائل به این بودن که ما بتا را پرستش میکنیم، نمیگیم که الله است. یارا خو الله کس نمیدانه، ما فقط وقتی یارا عبادت میکنیم یا به شکل ملائک است، ملائک چون خیلی مقرب و نزدیک به الله است، الله قطعش خیلی محبت داره، ما که تعظیم ازیره میکنیم و خوش میشه از ما، پس ما را به الله چی میکنه؟ سفارشی ما را میکنه. هیچگاه کفار اینطور نگفته که اینمی بود مشکل کشا و حاجت رواست. این گپا نمیگفتن. و مشرکین مکه میگفتن یا سفارشی است. تاسف در اینجاست امو عقیده امروز مسلمانای ما در حق کی داره؟ اولیاء کرام در حق قبرا داره. میگه یا خیلی دوستدار نازدانای کیست؟ نازدانای الله متعال است. خلاص ما بسیار گناهگار هستیم، خیلی نازدانا ما را سری الله چی میکنه؟ بگه میبخشانه. خلاص چرا ریز یاد داره؟ نعوذ بالله الله مجبور میشه. الله قانون مانده که گناهگار باید نبخشم، نازدانا میره سرش میبخشانه. الله را مجبور میکنه. امروز هم این عقیده است. قرآن این عقیده را نفی میکنه. ذالکم الله ربکم، اینمی که ذکر شد صفاتایش پروردگار مالک متصرف شماست که خالق آسمان زمین سر عرش مستوی، تدبیر تمام امور میکنه. آیا امیر در این 3-4 صفت کدام ملک و کدام پیغمبر و کدام ولی شریک است؟ از خاطر الله میگه دلیل میگیره بالای از که وقتی توحید ربوبیت قبول کردی توحید الوهیت هم قبول کن. ذالکم الله ربکم، اینمی ذکر موصوف به این صفتایی که ذکر شد. ربکم مالک متصرف تربیت کننده شماست، پس وقتی است کسی دیگر نیست. فعبدوه، فقط تنها امیر عبادت بکنه، کسی دیگر قابل عبادت نیست، نه ملک نه کسی دیگره. افلا تذکرون، آیا بعد از ارائه دلایل قناعت بخش، این دلایلی که هر کس قناعت میده، لا تذکرون، شما باز نصیحت قبول نمیکنی؟ پس از این دلایل باز نمیپذیری، نظر به نام غیر الله میکنی، دعا از غیر الله میخوای، حاجاتتون از غیر الله میخوای. یه عجیب گپ است. الیه مرجعکم، خاص به سوی الله بازگشت شماست، جمیعا تمامیتان. بازگشت اشاره میکنه خلقت و پیدایش شما هم از جانب الله متعال شده. آیا کسی میتونه یک ذره از عدم به وجود بیاره؟ یک ذره کسی هم نمیتونه. انسان الله اشاره میکنه در ضمن همی که همی گپ هم میزنه. الله متعال دلیل اعاده هم میگه. چرا؟ به خاطری که اول پیدایش خیلی سخت است یا دوم باره؟ اول پیدایش سخت میباشه. اول تو را پیدا کرده، چرا از دوباره زنده شدن خود انکار داری؟ الیه خاص و سوی الله متعال مرجعکم، بازگشت شماست، جمیعا تمامیتان. دو گپ در اینجا گفت که طور فکر نکنی عبس آمدی در اینجا که هرچی شد و شد خلاص باز پیش امو ذاتی که در ابتدا شما را پیدا کرده پس در پیش از او روان است.
یک. دوم اشاره به این مخلوق طرف الله روان است، یا ساکن نیست، در حرکت است. یا ایها الانسان انک کادح الی ربک کدحا. هر کس امو طرف روان است. خب به چی قسم روان است؟ چی چیز قطعی خود آماده کرده؟ وعد الله حقا، وعده کرده الله وعده بالکل ثابت و واقعی را که حتما انسان پس زنده میشه، از این بازخواست میشه. انه یبدأ الخلق، یقینا الله متعال پیدا کرده اول مرتبه، یبدأ آغاز کرده الخلق پیدایش، ثم یعیده باز دوباره میگردانش. چرا میگردانه؟ فلسفیش لیجزی الذین آمنوا، که پاداش بده، عوض بده، بدل بده کسانی که آمنو ایمان آورده و عمل الصالحات، مکمل برنامه زندگی خود به عمل صالح گذرانید. عمل صالح کی را میگفت؟ که خالص به خاطر کی باشه او مطابق نقشه کی؟ بالقسط، به انصاف. این صفت الله متعال است. کسی را ظلم نمیکنه، ادنا چیزی شما ضایع نمیشه. کسی عمل نیک انجام داده باشه، مردم عوام میگه نیکی بکو در دریا پرتو، دریا نمیبرشه، نه از پیش الله ضایع نمیشه. والذین کفروا لهم شراب، کسانی که انکار میکنه از توحید الله از آخرت، لهم شراب، به این طور مردم چیزای نوشیدنی است، من حمیم، از آب گرم که او کلش نعوذ بالله زردابای جهنمی است. و عذاب علیم، عذاب دردناک است. چرا؟ بما کانوا یکفرون، به سببی که مسلسل انکار میکردن. دلایل موجود لیکن باز هم انکار میکرد. هو الذی جعل الشمس، الله او ذاتی است که گردانید آفتاب ضیاء، خوب درخشنده، دارای روشنی زیاد. والقمر نورا، گردانید مهتاب نورا، روشنی کم، مثل شمس واری نیست. و قدره منازل، معین کرده به هر کدامی از یا تنها برای قمر منازل، جاهای برآمدن و غروبی همی ماره. منازل امو فاصله که طی میکنه از برآمدن و بعد از غایب شدنشان. لتعلموا، که شما بدانی عدد السنین، شمار سالا را، و الحساب، و دیگه حسابا را، یعنی شبا و روزها را معلومات کنی. ما خلق الله ذلك، پیدا نکرد آسمان ها زمین، الا بالحق، مگر به خاطر ظاهر کردن حق. چرا؟ به خاطر که قدرت الله، تصرف الله نمایان شود که اینی قدر کائنات زیر نظم الله متعال جریان داره. دنیا هر قدر پیشرفت میشه، مردم ها متصرف میشه، در یک کدام تغییر آمدن نمیتونه. این کلش زیر اراده و فرمان الله میچله. نه مثل که شمس تبریزی ما ایره پخته میکرد، چشمی روزه میگه پوین شد، در ملتان پخته کرد، از اوجه خیلی گرم است. عجیب است. در کائنات الله ذره تصرف کسی نداره. کسی عقیده را داشته باشه کافری مطلق است. قرآن امیره میگه الله این کائنات به نظم آورده، هیچ کسی در او تغییر آورده نمیتونه. عجیب است. واهیات کتابا نوشته میشه، مردم برش گوش مانده میباشه. او برادر این در کجاست؟ مولوی هرگز مولانای روم نشد تا که غلام شمس تبریزی نشد و چطور نشد و این گپا را گفته رئیس مردمه. بجای از اینکه دعوت به سوی کتاب الله بده، به چیزای دیگه داده رئیسته. قناعت بخش است، عقلی. الله گردانید آفتاب روشن، خب روشنی زیاد برش داده. این روشنی چی فایده ای داره؟ در زندگی انسان چقدر اهمیت داره روشنی؟ شما ببینید که روشنی چقدر اهمیت داره. نموی گیاها، درختها، پخته شدن میوه ها، این کلش توسط امیر روشنی آفتاب است که الله متعال امیر قدر روشن ساخته شد. حتی در بحر که کدام چیز نمو میکنه توسط شعاع چیست؟ آفتاب است. خب مهتاب ببینید، این تاریکی شب با وصفی که از اینکه یک روشنی را در تاریکی پیدا کرده، لیکن فایده های دیگری کدام است؟ تاریخ است. تاریخ چقدر رول داره در تنظیم زندگی یک انسان؟ ما و شما ساعت تعیین میکنیم، در مو ساعت خود میرسانیم. اگر این نمی بود یکی 5 ساعت بعد می آمد، یکی 10 ساعت بعد پیش می آمد. کل پراگندگی. اگر تاریخ نباشه همه امور نظام دنیا چی میشه؟ بر هم میخوره. اما کدام رقم تاریخ؟ دو قسم تاریخ ما داریم، یکی شمسی یکی قمری. شمسی هم امی آفتاب هم بری خود منازل داره، لیکن او آنقدر باریک است که بجز از نجومیا که وا میفهمه که از کدام نقطه امروز طلوع شمس است و چی قسم چی میشه، منزلش است، مسافهش است، دیگه کس نمیفهمه عام مردم. او مخلوقی خود الله متعال پیدا به می خاطر کرده که زندگی خود تکمیل بکنه
رشد بکنه. از او خاطر بعد اموری که سبب تکمیل زندگی انسانی است آسان باشه و عام فهم باشه، هر کس از او استفاده کرده بتانه. چقدر حساب خیلی چیره آسانه. محتاب ببینید از اول شروع میشه به مثل داسواره. وقتی ما شما در دامن سعی میکنیم خط خطش معلوم کرده میتونیم. اگر این کسی تجربه بکنه آنقدر دقیق میشه که هیچ پرسان نکن. انسان حتی یک روز هم خطا نمیکنه، وگرنه تخمینی خود هر کس هم میدانه. چقدر آسان است. میبینیم تا که تکمیل میشه بگه طرفی چیسته مغرب چیش میباشه شاخهای امی ما، ولی وقتی که باز پس از 15 روز در کم شدن میگیره شاخش طرفی چی میشه؟ مشرق میشه. خب نو که پیدا میشه در طرف مغرب است. باز وقتی که بیخی ما در ختم شدن میشه در کجا میباشه؟ در طرف مغرب میباشه. بسیار علامه خیلی آسان، ساده و سهل. الله متعال برای ما میگه اولی اگر ما یک تفکر به می بکنیم که همین نظم طبیعی را و همین ایجاد روز و شب ای که هفته معلوم میشه، ماه معلوم میشه، سال معلوم میشه، چقدر سهولت ها برای انسان ها پیدا شده برای تنظیم زندگیشان. اگر یک آدم در یک سیاچا پرتیشه و اموجا اونمو آدم باز میفهمه که شب و روز چقدر رول داره و تاریخ چقدر چی است که یک وقت برای بعد از او برات معلوم میشه که چی است. اکثر مردمایی که در بندیخانه است، خصوصا در اون بندیخانه‌ای که بالکل برش هفته و گپا را نشان نمیده، و باز میفهمه که شب و روز چقدر بگو رول داره. اگر الله متعال مکمل روشنی میکرد باز نمیشد در زندگی انسان خلل واقع میشد. اگر همیشه تاریک میبود همه می قسم. الله متعال میگه دمی نظام کی اختیار داره؟ ما ملک داره، پیغمبر داره، ولی داره، کی داره؟ هیچ کس نداره. از همون خاطر الله میگه ایره که الله پیدا کرده تو انسان تفکر کو. کی را برای چی پیدا کرده؟ ما خلق الله ذلك الا بالحق. پیدا نکرده ایره مگر الله متعال به خاطر ظاهر کردن حق که حق واضح شود. قدرت کامله الله متعال، حکمت الله، علم الله متعال، تنظیم الله، قیومیت الله، تدبیر الله، مالکیت الله در این نظام که تو نظر میکنی مکمل صفتهای الله برجسته میشه، واضح میشه. خب قرآن خو اینجا گفت که یار پیدا نکرده مگر به خاطر چی پیدا کرده؟ ظاهر کردن حق. پس معلوم شد که او حدیث دروغی که لولاک لما خلقت الافلاک، این حدیث دروغ است. چرا قرآن میگه که چیزا را برای اظهار حق پیدا کردیم و اونجا میگه به خاطر کی؟ پیغمبر پیدا کردیم. تکر آمد قطعی آیت قرآن کریم. ما سخن الله را قبول کنیم یا حدیث موضوعی را؟ نیخیزند هر جا میگه پارا میگه. آیت قرآن چی برات میگه؟ الا بالحق، با وصفی که اونجا امی لولاک خود در متن امی حدیث هم مورد اعتراض است. لولاک لما خلقت الافلاک. در کلام عربی قدرت الله کدام حدیث که موضوعی است اما کلامش جرامت قتل لغت عربی نداره، مثل امو حدیثای میلاد داره. چی میگه؟ من انفق درهما فی قراءت مولد النبی صلی الله علیه وسلم. کسی که یک درهم مصرف کرد در خواندن مولد، صیغه اسم ظرف است یا جای یا وقت، در خواندن وقتی پیدا شدن پیغمبر یا در خواندن جای پیغمبر. کلمه قرائت غیر از قرآن کریم در دیگه چیزا استعمال نمیشه. چی را بخونه؟ حدیث ساخته اینمی طور شاخ داره. خب افسوس است که باز ملاها را ببینی این لونگی او امی ورقا را گرفته در چند مسجد ها که چی کرده بودن؟ امی ورقا را مردم فریب داده رایی بودن که اینجا نوشته کرده فلانی خان عالم سیوطی صاحب نوشته کرده، فلانی نوشته کرده. مردم بیچاره عوام البته میگی امی ورقه کی بگیر؟ البته میگه قرآن است. چی خوانده رایسته؟ خو گپا خو علما میدانه که این سخن از این چقدر وزن داره، درست است یا نادرست است. یفسر الآیات لقوم یعلمون. واضح جدا جدا بیان میکنه الله متعال الآیات دلایل توحید خدا لقوم برای قومی که یعلمون میدانه. بله منفعت از امچو دلایل کی میگیره؟ کسایی که از علم کار میگیره. در جستجوی عزیز هر کس خو نیست. مردمای جاهل از این گپا میگه هفته و چطور میبره خلاص امری. کمونستان هم میگفتن اموری تصادفی است. چی است؟ تصادف است. تصادف چی را میگه؟ آدم که یار از زیر پای مینداخت میگفتی تصادفی است. این کلش تصادفی است دیگه چی نداره. عجیب است. ان فی اختلاف اللیل و النهار، یقینا در اختلاف شب و روز، یعنی یکی عقبی دیگه آمدن، یکی روشن و دیگه تاریک.
و ما خلق الله، یا یکی گرم دیگه سرد، کلی از یار در اختلاف معنی اختلاف میآید. و ما خلق الله، آن چیزی را که پیدا کرده الله متعال فی السماوات، در آسمان ها. انسان نظر میکنه مراد از سماوات آسمان نیست، اینجا مراد فضاست. در فضا چی چیز هست الله خود میدانه. امروز دنیا در پشت سرش هست که کدام سیاره را مالی ما کشف کنیم، چی داره چی نداره، چی خاصیت داره. الله متعال فقط اشاره اجمالی میگه. آن چیزی را که پیدا کرده الله فی السماوات، در آسمان ها، اگر ملائکه است، اگر آسمان هاست، در فضا که هر قدر سیاره هاست، کلش خالقش کیست؟ در زیر نظم الله اداره میشه. والارض، در زمین است، لآیات، نشانه های بزرگ قدرت الله. یک مانا نشانه های بزرگ قدرت و تصرف الله است. لآیات، نشانه های بزرگ توحید الله، یک تا پرستی الله است. چرا اگر کسی امر الله شریک می بود در این نظام سماوی و ارضی چی می آمد؟ بگوی گډوډی می آمد. چرا یکی می گفت من زمستان نمی کنم، من بهار می کنم شد، و می گفت من زمستان می کنم، کدامش غالب می شد؟ هر کس کی غالب است او الله است. مغلوب غالب شده نمیتونه. نه، این دلایل وحدانیت الله متعال است. خلیکین برای کی؟ لقوم یتقون، برای قومی که دست صدد تقواست، تقوا را حاصل میکنه. معلوم شد که تقوا توسط توحید حاصل میشه، بی توحید تقوا نیست. یک معنی. دوم، برای قومی که یتقون، خدا نگاه میکنه، نعوذ بالله از غفلت، خدا نگاه میکنه از مخالفت توحید الله، و مردم ها فکر میکنه، تعامل میکنه، بالکل حقیقت طلب میکنه و الله برش نصیب هم میکنه. ان الذين لا يرجون لقاءنا، یقینا کسانی که امید ندارن. یک معنی یرجون به معنای امید است. دو معنی ان الذين لا يرجون، یقینا کسانی که ترس نداره لقاءنا، از ملاقی شدن با امرای ما، روبرو شدن با امرای ما. سوم ترجمه ان الذين، یقینا کسانی که لا يرجون، عقیده نداره. اینجا مراد عقیده است، این قولی راجح است. کسایی که اعتقاد نداره لقاءنا، از روبرو شدن با امرای ما، این مسئولیت خودم نشناخته که ما در دنیا برای چی آمدیم. و ردو بالحیات الدنیا، خوش شدن، دل بسته کردن به زندگی دنیا، یعنی طلب آخرت بالکل ماندن. و اطمئن بها، دل برش بسته کرد. تو گویی که در دنیا از این دنیا دیگه جای نمیره، همینجا دلشان آرام گرفته برشان. والذین هم عن آیاتنا غافلون، کسانی که یقینا از آیاتای ما، از دلایل ما غافلون، در غفلت هستند. اولایی که مردم مأواهم النار، جای باششان آتش جهنم است. بما کانوا یکسبون، به سبب ازی که همیشه کسب میکردن امی گناه را. الله متعال جهنم به مردمای گفته دو طایفه مردمه. یک او طایفه مردمه که به دنیا دل بسته، این جای اصلی و زندگی مقصد اصلی خود قرار داده، یکی مردم. دوم امو مردمی که در غفلت تیر میکنه. این قدر دلایل الله متعال هیچ نظر نمیندازه. الله متعال میگه جای باش جهنم، جای باش امچو مردم هاست. الله رحم بکنه. اگرچه مسلمانای ما عقیده ظاهری داره، اما در عمل و اثرات عقیده دوا دیده نمیشه که آیا آخرت موجود است یا نه، دنیا امر فانی است یا نه. ان شاء الله پشت سر آیات ها میآید. الله متعال زندگی دنیا را، زرق و برق ازیره کلش برای ما و شما تمثیل میده. آنقدر ذهن نشین میسازه که هیچ پرسان نکن که دنیا چیست. اینجا الله متعال رد بالای منکرین میعاد میکنه، کسایی که آخرت قبول نداره، عقیده نداره که آخرت است. اینطوری مردما کل هم و غمش تلاشش به خاطر تعمیر دنیاست. از همون خاطر هیچ گاه در پیدا کردن دنیا صرفه نمیکنه. اگر کسی کشته میشه، اگر کسی آزار میابه، حلال حرام این گپا فرق نمیکنه، فقط آن چیزی که خواهش خودش است او را آماده میکنه. دوم اینطور مردما که فقط در دنیا دل بسته، مسئولیت خود در دنیا نمیشناسه. از همون خاطر در عیش عشرت اینمی طور میله بازی لهو و لعب مصروف میباشه. در قصه از این نیست که من چی آمادگی داشته باشم، مسئولیت شناسی را قطعا احساس نمیکنه که من چی مسئولیتی دارم. قرآن کریم همچون مردما را میگه که جای باشش آتش جهنم است. حالی ببینیم اول الله اینطور حالت نبیاره که کسی عقیده نداشته باشه بر روز آخرت. مسلمانای ما بر روز آخرت که پرسان کنی میگه بله هست، اما چه رقم عقیده داره؟ یقین داره یا محض همونطور اگر کسی از پیش سوال کنه جواب میده؟ بودن یک شی اگر انسان یقین داشته باشه و یقین تاثیراتش در عمل دیده میشه.
اگر در یک سوراخ مار داخل شود، کسی را بگو داخل کن دستیتا. کسی هست که همینجا دستی خود داخل کنه؟ چرا داخل نمیکنه؟ در حالی که احتمال است که مار بگزش یا نگزش. او مار از این سوراخ داخل شده را 71 دقیقه این کجا خود رسانده. اما می آدم چون که با چشم سر دیده که اینجا مار است، دستی خود داخل نمیکنه. اگر ما یقین به آخرت داشته باشیم، عقیده به آخرت داشته باشیم، چرا ارتکاب گناه شد؟ مرتکب گناه شد؟ چرا جنایت بکنیم؟ نعوذ بالله. مشکل اینجاست که عقیده ما پخته نشده، در قلب ما جابجا نشده، زو خاطر اثراتش در زندگی ما نمایان نمیشه. اگر او مستحکم میشد در قلب، حتما اثر بیرون داشت. حالی ما میبینیم همین صفت در کی زیاد به وجود است؟ راستانه بگوی، شخصی که 60 سال دکانداری کرده، 60 سال، قسم برش بده بگو یک روز زانو در پیش کدام عالم زدی از نماز خود سوال کردی؟ نه. از توحید الله سوال کردی؟ نه. اعلانا را دیدی که در فلان جای برای یک ماه درس قرآن کریم است، شریک شدی کدام ساعت؟ نه. دیقان ما امی رقم است، دفترداری ما امی رقم است، استاد مکتب ما امی رقم است، ماموری ما این امی رقم است، کل ما دریوری ما این امی رقم است. اینطور فکر میکنه دین تنها برای طالبا، برای کسی که لنگی بزنه، ریش بمانه، اونها باید پشتی گپا بگرده. اگر من دکانداری میکنم هیچ ربطی با این گپا ندارم. خیر فرق علمانیت چی میگه؟ جدایی دنیا از دین و دنیا با هم جدا باشه. کار دنیا که شد هیچ پابند دین نباش، نه دین برات نظام داره نه قانون داره، هر چی که کردی. و وقتی که در مسجد رفتی باز بله مطابق ازو باش. امروز مسلمانای ما در این حالت هست، دل بسته کرده به دنیا یا نه؟ قرآن میگه وردو بالحیات الدنیا، خوش شدن به زندگی دنیا و اطمئنوا بها، دل بسته کردن این میگه که تمام عمر در اهمیت دنیا خرج کردی، در آخرت اینمی قدر توجه نکردی. شما ببینید که یک نفر میاد نماز میخونه، دکاندار میباشه، آنقدر ورخطا میباشه که پرسان نکن، آنقدر زود همین نماز خود زود باز اوجا مطمئن نشسته، اوجا تالی خریدارم نیست، تا 11 بجه شب دکان خود آواز نگاه میکنه، اونم اونجا نشسته است. خب ببینید دل به کجا بسته کرده، فکر میکنه از این دنیا دیگه هیچ طرف دیگری رفته روی نیستم. اگرچه این صفت کفار است، اما الله رحم بکنه امروز مسلمانا همین صفت ها را دارست. دوم والذین مع آیاتنا غافلون، او کسانی که از آیاتای ما، یعنی او دلایلی که الله برای توحید خود، برای وحدانیت توحید الوهیت خود تیر میکنه، این مردم ها غافلون، بی خبر هستند. اصلا سادگی و جهل یارا فرا گرفته، هیچ دقیقی ازی نیست. اگر انسان خدا بشناسه، قدر خدا بشناسه، این نعماتی که الله برش داده، ولی میفهم ارزش خدا که من همینطور ایحسب الانسان یترک سدى، انسان همینطور فکر میکنه که چی شود؟ بگه به هیچ کدام مسئولیتی نداشته باشه گذاشته شود؟ کلا قطعا نه. هیچ دیگر همین روز آمدن، همین نظامی که الله آورد، از این روشنی ما استفاده میکنیم، یک نوری آفتابه. بی همین کی اگه به خریدن باشه کسی هست گیره پرداخته بتانه هزینه ازیره؟ تمام اگر در وجود خود ما و شما فکر بکنیم در کل اعضای خود هر کدامش فعالیت کرده رویست، اگر ای مثل برق که ما و شما بیل میدیم، بیل دادن میبود، کسی بود که پوره کنه؟ پدری کسی پوره نمیتونست. اما انسان درک نمیکنه. قرآن کریم امو مردمه که یقینا از این قسم دلایل غافل هستن، از این مردمه الله چی میکنه؟ میگه که یا مردمای جهنم است. چرا که حقیقت خودم نشناختن، مسئولیت خودم درک نکردن و همینطور در دنیا آمدن تاوانی. از خاطر الله میگه که مردم ها چی هستن؟ از جهنم است. اولئک مأواهم النار بما كانوا یکسبون. بله بالمقابلش مردمایی هستن که وا یقینا حقیقت خودم درک کردن، مسئولیت خودم. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.